سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. با 20مین ویدیو از سری آموزش اکسل در خدمت شما هستم. در این ویدیو به دو روش گروه بندی داده ها رو به شما آموزش میدم تا بتونید یک خروجی سریعتر، زیباتر از جداول خودتون داشته باشید. اگر که به تازگی با اکسل و کانال ما آشنا شدین، من به شما پیشنهاد میکنم که حتما به پلیلیست ما مراجعه کنید که لینک اون رو در انتهای ویدیو و در کپشن زیر ویدیو قرار میدم تا بتونید آموزش‌ها رو از ابتدا تماشا بکنید. حتما بعد از دیدن این ویدیو چیزایی که آموختین رو خودتون توی اکسل تمرین بکنید تا از خاطرتون نره. ممنونم. سلام و درود مجدد خدمت همه شما عزیزان. در این جلسه می‌خوایم در مورد گروه بندی یا همون دسته‌بندی داده ها صحبت بکنیم. و من یه جدول کوچیک نمونه براتون آوردم که راحت‌تر متوجه مراحل کار بشین. اگر که جدول شما چند صد هزار تا سطر هم داشته باشه، روش همینه و فرقی نمیکنه. ما دو روش مرسوم برای گروه بندی داده ها داریم که هر دو رو به شما آموزش میدم. هر کدوم در جایگاه خودش استفاده میشه. ابتدا شما در اکسل وارد تب دیتا میشین و همونطوری که قبلا بهتون آموزش داده بودم و کلیاتش رو دیده بودین، اینجا یه بخشی به نام آتلاین داریم که ابزارهای گروه رو از گروه در آوردن و ساب توتال داخل همون هستش. اول باید تصمیم بگیرید که داده ها رو بر اساس کدوم ستونتون میخواین در واقع دسته‌بندی کنید. من میخوام داده ها رو بر اساس ستون دسته‌بندی محصول که حالا مرتبط ترین قسمت به نظر میرسه گروه بندی کنم. اول از همه باید داده ها رو بر اساس اون ستون سورت بکنید که من آموزش کاملش رو تو جلسات قبل به شما دادم. من بر اساس این ستون میخوام سورت بکنم که محصولات من بر اساس سه تا دسته مختلف دیده میشه که فرنیچر و آبی ساپلایز هستن و تکنولوژی. برای روش اول شما باید اون در واقع اون سطرهایی که شامل چیزی که مد نظر شما هستش رو انتخاب بکنید که دسته اول ما این میشه بر اساس دسته‌بندی فرنیچر و بعد گروپ رو بزنید. همونطور که میبینید یک گروه در واقع اضافه شد که شما میتونید یا از اینجا منفی رو بزنید که اون فرنیچر کلا مخفی میشه، مثبتش رو بزنید دوباره میاد، یا بر اساس این بالا که دسته‌بندی داره یک رو اگه بزنید چون اون دسته‌بندی اول ما بود مخفی میشه، دو رو بزنید همه رو برای شما میاره. اما نکته روش اول اینه که وقتی شما اون گروه بندی میکنید، چون با زدن منفی کلش مخفی میشه و هیچ آثاری ازش نمیمونه، در اکثر مواقع بهتره که یک تیتری برای اون قسمت درست کنید با یه سطری که الان نشونتون میدم که بالاخره یه آثاری از اون آیتم های شما بمونه وقتی منفی میشه. من به حالت قبلی آندو میکنم، یه سطر خالی قبلش ایجاد میکنم با اینسرت. حالا فرمتش هم باید شبیه بقیه در بیارم. اوکی، شما هر جوری که مد نظرتون هست میتونید اینا ایجاد کنید. من مثلا تصمیم میگیرم که همه اینا رو مرج بکنم و چون قرار دسته‌بندی فرنیچر باشه اسمش هم مثلا اینجا کپی میکنم توی این خونه پیست میکنم که بدونم این دسته فرنیچره. و وقتی میخواین گروهتون انتخاب بکنید فقط اون خونه های مد نظر رو انتخاب میکنید و نه تیترشو، چون مگه نه اونم که با بقیه مخفی میشه دیگه. اینا رو انتخاب میکنم و گروه رو کلیک میکنم. حالا میبینید که وقتی که این گروه مخفی بشه فرنیچرش میمونه. میدونیم اینجا الان زیر مجموعه فرنیچر بوده، ما مثبت رو بزنیم داده هاش هم نمایان میشه. الان من اینجا دوباره میخوام یه سطر جدید ایجاد کنم برای گروه دوممون به همون روش قبلی، ولی همونطور که میبینید چون اینجا اینسرت رو من زدم این سطر هم جزو دسته قبلی حساب شده. پس ما باید این سطر رو انتخاب بکنیم، از این گزینه آن گروپ رو بزنیم که اینو جزو اونا حساب نکنه. دوباره مجددا مثل همون روش قبلی من اینا رو انتخاب میکنم و اینا رو تبدیل به گروه میکنم و همینطور یک سرتیتر برای پایینی ها ایجاد میکنم. حالا برای اینکه خانه‌های بیشتری داشته باشه میتونم رنگ اینا رو هم تغییر بدم که وقتی گروپ میکنیم بهتر دیده بشه.
و اینا رو هم سریع مثل روش قبلی تبدیل به گروه میکنم. همینطور خونه های پایین. حالا شما میبینید که اینا رو میتونم جداگونه هر کدوم خواستم مخفی بکنم و خیلی راحت همه رو ببینم که اگه دور بزنم همه با هم دیگه ظاهر میشه. حالا بر اساس نیازتون میتونید زیر مجموعه اینا جمع یا هر چیز دیگه میخوایم ایجاد کنید که وقتی مخفی میشه همه با هم دیگه اعمال بشه. حتی همونطور که حتما متوجه شدین این روش اول برای وقتی که جدول ما خیلی بزرگ باشه یه ذره سخت و زمانگیره و ما روش اتوماتیک بهتری هم داریم که الان برای شما آموزش میدم. اینکه ادامه ویدیو رو ببینید. اگر که این ویدیو براتون کاربردی هستش حتما اون رو لایک بکنید تا ما متوجه بشیم. حتما ما رو سابسکرایب بکنید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید. و اگر سوالی داشتید حتما بعد از دیدن کل ویدیو برامون کامنت بگذارید تا در اولین فرصت به شما پاسخ بدم. ممنونم. برای روش دوم که در واقع گروه بندی رو برای ما ساده و اتوماتیک میکنه از ابزار ساب توتال استفاده میکنیم. ابتدا باید کل جدولمون رو ما انتخاب کنیم و بعد ابزار ساب توتال رو انتخاب میکنیم. اینجا به ما میگه دسته بندی میخوایم بر اساس کدوم ستون باشه. حالا اینجا خودش اتوماتیک هم جالبه که همون چیزی که مد نظر ما هست انتخاب کرده، ولی ما میتونستیم از اینجا بیایم لیست انتخاب کنیم. میگیم همون پروداکت کاتگوری رو میخوایم باشه، برای این اساس دسته بندی انجام بشه. بعد میگه چه عملیاتی میخواین حالا توی این جدولتون داشته باشید. عملیات ریاضی من میگم سام، حالا اوریج و ماکس و کانت و چیز دیگه هم بود. جمع میگه کدوم ستون رو میخواین جمع بزنید و جالب خودش هم باز هوشمند شناسایی کرده که ما چی میخوایم. مبلغ فروش ها مثلا من این ستون رو میخوام جمعش انجام میشه. تیک اون چیزی که مد نظرتونه میزنید. حالا میتونید چند تا تیک هم داشته باشید. حالا من قیمت واحدم مثلا میزنم. بعد این تیم بعدی هم میگه تیکی که ریپلیس کنید کرد ساب توتال. اگه حالا ساب توتال دیگه داشته باشین اینو با جایگزین میکنه. میذاریم همین تیک بخوره. تیک بعدی پیج بریک بتوین گروپس. اگه شما قصد چاپ کردن این خروجی رو داشته باشید اگر این تیک رو بزنید اون دسته‌بندی گروه هایی که برای شما الان تو 3 تا دسته‌بندی انجام میده موقع پرینت توی 3 تا صفحه مختلف میفته. که ما حالا چون کار پرینتی نداریم این گزینه رو تیک نمیزنیم. و این تیک سوم میگه اون جمعایی که اینجا انتخاب کردیم رو زیر هر بخششون بده که همین مد نظر ماست اوکی میکنیم. حالا برای اینکه متوجه بشیم قشنگتر که این چه کاری برای ما انجام داده من اینا رو هم رنگش هم عوض میکنم براتون. الان اگر ما این دسته‌بندی رو روی لول اول بذاریم میبینید که کلا یک گرند توتال کلی آورد که اون دوتا ستون هم که جمع خواسته بودیم برای ما آورده. میگه کل این فروش های شما 22596 دلار بوده و جمع واحدش هم 1141 دلار. حالا اگه من ساعت دوم انتخاب بکنم ببینید خیلی قشنگ هر کدوم دسته‌بندی ما فرنیچر جمعاشون میشه این، آفیس ساپلایز هم میشه این و تکنولوژی توتال هم میشه اینا و جمع کل هم آورد. و اگر لول سوم هم بیارین کل داده‌های ما رو آورد که دسته‌بندی‌های جداگونه هم براشون انجام شده. میبینید که کار ما خیلی ساده شد و بهره‌وری میره بالا. منتظر آموزش‌های بعدی ما باشید.